از این بردار. ممنون. مامان شما بردارین. باشه بذار رو میز، خواستم برمیدارم. خاله جان، هنو حتما بهتون گفته که میخوام باهاش ازدواج کنم. پس امیدوارم که شما با این موضوع مشکلی نداشته باشید. نه پسرم، من چرا باید مخالفت کنم؟ وقتی شما دوتا خوشحال باشین مخالفت من معنی نداره. خاله، من همه تلاشمو میکنم که هنا رو خوشبخت کنم. خدا کنه هر دوتون خوشبخت بشید. اینم تلاش کنه که تو رو خوشحال نگه داره، مگه نه؟ منظور مامان اینه که ما دوتا با هم خوشحال باشیم انشالله. انشالله. از این بر نداشتی؟ نه از این نه. شیرینی بخور دهنتو شیرین کنه، مگه نه؟ بفرما پسرم، دهنتو شیرین. ممنونم. خاله، مادرم که فوت شدن، پدرم هم ازدواج دوم کرده و خارج زندگی میکنه. به همین دلیل کسی نیست که رسما بیاد خواستگاری، واسه همین من خودم تنهایی اومدم. به امید خدا همه چی درست میشه انشالله. اسین از این نخوردی، خودم درست کردم. خودت درست کردی؟ خیلی خوشمزه است. از الان بگم که خیلی شکموام. مامان بذار با دستای خودم بدم. نه؟ الان میل ندارم. باشه. مامان لازم نبود پیش اون همه چیو بگی. وا مگه چی گفتم؟ تو نگفتی که دخترم هنا لطفاً مراقبش باش؟ انگار من نمیخوام مراقبش باشم. این چه حرفیه تو کلش میکنی؟ دخترم من داشتم دعات میکردم. باشه بگیم دعا میکردی، پس چرا حرف الینا رو پیش کشیدی؟ تو که میدونی چقدر ازش متنفره، ولی بازم اسمشو آوردی. تو نمیخوای من خوشبخت بشم. ببین من میخواستم شرمندگی رو ازش دور کنم. بعدم میمونه زندگی تو. اونو من نه، بلکه خودت نمیخوای سر و سامون بگیره. بعدم چقدر راحت داشتی دروغ میگفتی. من فلان کارو بلدم، من آشپزی بلدم. خلاصه همه چی رو میفهمه. حالا ببین مامان جون، هر وقت لازم شد خودش میفهمه. دیگه لازم نیست همه جا جار بزنی. نمیدونم از جونم چی میخوای. نمیذاری یه نفس راحت بکشم. تو که نمیذاری من یه نفس راحت بکشم. نه خودت نفس میکشی نه بقیه. ای خدا، انگار از من یه چیزی هم طلبکاره. دختر دروغ بود.